ویدیو میخوایم راجع به راه‌های مختلف بزرگتر کردن سایز صحبت کنیم و من روی این روش‌ها تحقیقات انجام دادم و میخوایم اونایی که به لحاظ علمی اثبات شدن که کار میکنن رو بررسی کنیم و اونهایی هم که به صورت علمی اثبات شدن که کار نمیکنن رو دور بریزیم. در نهایت هم یه چند تا روش که با احتمال خیلی زیادی کار میکنن و به راحتی و در خونه هم در دسترسن معرفی میکنن. پس حتما تا آخر ویدیو با من همراه باشید. سلام میکنم بهتون، خیلی خوش اومدید. دکتر نیما هستم. توی یک نظرسنجی که از 55,000 مرد راجع به رضایتشون از سایزشون نظرسنجی انجام شد، نشون داده شده که 55% آقایون از سایز خودشون راضی نیستن. ولی نکته جالبش اینجاست که وقتی از پارتنرهای اون مردها هم نظرسنجی کردن، 85% پارتنرها راضی بودن. این تفاوت بین درصد رضایت نشون میده که خیلی از آقایون فقط از لحاظ ذهنی و روانی از شون ناراضی هستن و شون یک نرماله که رضایت رو به پارتنرشون میرسونه. اما در نهایت اینکه یک مرد راجع به بدن خودش چه فکری میکنه و از بدن خودش رضایت داره یا نه خیلی مهمه و یک بخش از سلامت روانی محسوب میشه. اما متاسفانه پورنوگرافی و فضای مجازی خیلی تأثیر منفی گذاشته روی رضایت ما از بدن هامون، نه تنها در آقایون بلکه حتی در خانم ها هم این تأثیر رو گذاشته. قبل از اینکه بریم سراغ معرفی راههایی که میشه سایز رو بزرگتر کرد و یا از لحاظ روانی بر این مشکل غلبه کرد، یه نگاهی به این جدول که میانگین سایز در کل جهان هست بندازیم. همونطور که میبینید طبق این جدول اگه ما روی 50% نگاه کنیم به عدد 13 سانت میرسیم. عدد 13 سانت میانگینه، یعنی نصف آقایون بالاتر از این عدد قرار میگیرن و نصف دیگهش پایین تر از این عدد قرار میگیرن که همشون نرمال و سالم هستن. چه کسایی در محدوده غیر نرمال قرار میگیرن؟ کسایی که طول شون کمتر از 7.5 سانتی متر باشه که در اصطلاح پزشکی بهشون میگیم میکرو پنیس. نکته جالب اینجاست که اگر باز به این جدول نگاه کنید عدد 7.5 سانت میرسه در حدود 1% و کمتر از 1% افراد. اگر بخوام به صورت دقیق بهتون بگم 0.14% مردهای جهان زیر 7.5 سانت هستند. یعنی بیشتر از 99% مردهای جهان بالاتر از 7.5 سانت هستن و تو محدوده نرمال، طبیعی و یا همون سالم هستن. با اینکه اکثر آقایون توی رنج نرمال هستن، خیلی از آقایون دچار اضطراب روانی از سایزشون میشن که این یک نوع بیماری روانتنیه که یک اصطلاح پزشکی هم راجعش وجود داره به نام Small Penis Anxiety. یعنی اینکه با اینکه سایز این افراد نرمال و کافیه، اما خودشون فکر میکنن که سایزشون کافی نیست و این باعث ایجاد اضطراب و تنش روانی میشه و میتونه اعتماد به نفس این افراد رو هم به شدت کاهش بده. این پدیده واقعا مهمه چون دیده شده افراد زیادی از این تنش و اضطراب روانی رنج میبرن و حتی میتونه باعث بشه که روی زندگی اجتماعی این افراد هم تاثیر بذاره و از زندگی اجتماعشون باز بمونن. حالا شما یا من به عنوان فردی که این مشکل رو داریم ممکنه که بریم سراغ گوگل و راههای افزایش سایز رو سرچ بکنیم. مطمئنا افراد و روش‌های خیلی زیادی رو میتونید توی گوگل پیدا کنید، اما 99% این افراد تایید شده نیستن و معتبر نیستن و استفاده از خدماتشون ممکنه عوارض جبران ناپذیری رو داشته باشه. پس اگه میخواید از روشی استفاده کنید حتما سراغ افرادی برید که تایید شده و معتبر باشن که یکی از تخصصایی که تو این زمینه میتونه کمک کنه اورولوژیست ها هستن. بریم سراغ راههای درمانی. دو دسته راه درمانی برای کسایی که شون کوچیکه یا فکر میکنن که شون کوچیکه وجود داره. یک دسته غیر جراحیه و یک دسته دیگه هم دسته جراحیه. اول میریم سراغ روش‌های غیر جراحی و اولین روشی که میخوام معرفی کنم مؤثرترینشون هم هست. البته من میدونم که وقتی این روش رو بگم احتمالاً شما زبدر این ویدیو رو میزنید و ادامهش رو دیگه نگاه نمی کنید، اما این روشی که خیلی از آقایون وقتی استفادهش کردن دیگه سراغ درمانهای دیگه نرفتن و این روش استفاده از مشاوره های روانشناسی یا روانکاویه. مشاوران روانشناس و روانکاو تست ها و ارزیابی های مخصوصی برای این کار دارن که میتونه به شما نشون بده سایز آلتتون نرماله و در رها شدن از تنش روانی که توسط سایز
بدنتون براتون به وجود میاد میتونه خیلی بهتون کمک کنه. همونطور که گفتم اکثر آقایونی که اول از این روش استفاده میکنن دیگه سراغ روش‌های دیگه نمیرن و میتونه اعتماد به نفستون رو هم خیلی افزایش بده. اما 4 روش غیر جراحی دیگه هم وجود داره. یکی از اونها که خیلی زیادن و راحت هم در دسترسن، داروهایی برای افزایش سایز هستن. چه تو ایران باشید چه تو خارج، داروهای شیمیایی و گیاهی زیادی هستن که ادعا میکنن میتونن باعث افزایش سایز آلتتون بشن، اما طبق مطالعات علمی هیچ کدوم از این داروها نمیتونن کمک کننده باشن. دومین راه استفاده کردن از دستگاه‌هاییه که ادعا میکنن میتونن باعث افزایش طول آلت بشن. یکی از این دستگاه‌ها وزنه‌هایی هستن که متصل میشن و به سمت زمین در واقع جاذبه میکشن که میخوان با کشش باعث ایجاد طول بیشتر بشن. این روش نشون داده شده که کار نمیکنه. یک روش دیگه دستگاه‌های وکیومی هستن که اونها هم اثبات شدن کار نمیکنن. اما یک مدل دستگاه هست به نام دستگاه کشنده یا اکستندرز اگر اشتباه نکنم، که از 3 بخش تشکیل میشه. یک بخشش سوراخیه که سر اون ناحیه قرار میگیره، یک بخشش یک ناحیه سیلیکونیه که در قاعده قرار میگیره و 2 یا 3 تا میله هم وجود داره که کار این میله ها ایجاد کشش هستن. این روش نشون داده شده که میتونه تا 2 سانت باعث ایجاد افزایش طول بشه، اما به همین راحتی هم نیست و استفاده ازش سخته، به خاطر اینکه خودش باعث ایجاد ناراحتی میشه. کششی که ایجاد میکنه میتونه باعث درد، کبودی یا بی‌حسی بشه و اینکه ساعات زیادی باید استفاده بشه. برای ماه‌ها باید حداقل روزی 6 ساعت استفاده بشه و در نهایت هم تضمینی نیست که اون 2 سانت رو بهتون بده. توی تحقیقاتی که انجام شده تونسته تا 2 سانت افزایش ایجاد کنه، ولی خیلی از آقایون هم با استفاده ازش نتیجه‌ای نگرفتن. یکی دیگه از درمان‌های غیر جراحی تزریقات هستن که تزریق‌های متفاوتی برای افزایش طول وجود داره که استفاده از این روش‌ها اصلا توصیه نمیشه، به خاطر اینکه عوارض خیلی بد و شدیدی میتونه وجود داشته باشه که یکی از بدترینشون سیاه شدن و قطع شدن یا آمپوته شدن و یه سری دیگه از عوارضش هم دیده شده که حتی تا 40 سال ممکنه رفع شدنشون طول بکشه. به خاطر همین هیچ گونه تزریقی فعلا توصیه نمیشه و ایمن نیست. یه روش دیگه هم هست که من خیلی توی گوگل دیدم تبلیغ میشه، روش جلکینگ یا تمرینات جلکینگ هستش که باید با دست تمرینات کششی برای انجام بدید، ولی متاسفانه این روش هم طبق تحقیقات نشون داده شده که کار نمیکنه و نمیتونه موثر باشه، به علاوه اینکه میتونه باعث ایجاد آسیب‌های عصبی و بی‌حسی و کبودی و خون‌مردگی در بشه. تا اینجا روش‌های غیر جراحی رو بررسی کردیم، می‌خوایم بریم سراغ روش‌های جراحی. اما تا اینجا اگه از ویدیو خوشتون اومده لایک رو بزنید که ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. میتونید از من حمایت مالی انجام بدید با دکمه سوپر تانکس. و یه نکته خیلی مهم اینه که حتما تجربیات و نظرتون رو توی بخش کامنت ها با من و بقیه به اشتراک بذارید. در روش‌های جراحی ما 3 روش داریم. یکی از اونها قطع کردن ربات آویزان کننده یا ربات ساسپنسوری هستش که یک رباتیه که قاعده رو به استخوان لگن متصل میکنه. با جراحی و قطع این ربات از ناحیه قاعده آزادسازی میشه و میتونه چند سانتی رو به طول اضافه کنه. البته این روش خیلی توصیه نمیشه به خاطر اینکه پایداری رو کاهش میده و اون ربات برای افزایش پایداری. یه روش جراحی دیگه وجود داره که ظاهرا تنها روشیه که FDA الان برای افزایش سایز تایید میکنه و اون استفاده از پدهای سیلیکونیه که جراح با قرار دادن یک پد در اطراف میتونه باعث افزایش سایز و طول و عرض بشه. البته این روش رو باید دقت بشه راجبش که میتونه شانس عفونت و گانگرنه شدن، یعنی از بین رفتن تمام سلول های توش وجود داره و یکی از عوارضش همینه که ممکنه که یک عارضه بی بازگشت، یعنی همون از دست رفتن رو داشته باشه. یکی دیگه از روش‌های جراحی استفاده کردن از سلول‌های چربیه یا همون فت ترانسفره که چربی رو از نواحی دیگه‌ای برمی‌دارن و به ناحیه تزریقش میکنن که میتونه باعث افزایش سایز بشه. البته 2 تا مشکل داره. یکی این که اگر این چربی به صورت خوب و مساوی پخش نشه میتونه یک ظاهر خیلی بد و کج و کله‌ای رو بده و به علاوه اینکه چون اون ناحیه در حالت طبیعی چربی نداره، این چربی‌ها بعد از مدتی
توسط سوخت و ساز مصرف میشن و از بین میرن و به حالت قبلی برمیگرده. این سه روش جراحی شایع‌ترین روش‌هایی هستن که فعلا دارن استفاده میشن. یه سری روش‌های جراحی دیگه هم هستن که خیلی تو مرحله آزمایشی هستن هنوز، مثل استفاده از غضروف‌های دنده برای اضافه کردن به سایز. اما اگه بخوایم یه جنبندی انجام بدیم می‌بینیم که ما راه زیادی برای افزایش سایز آلتمون نداریم. اما یه سری راه‌هایی هم وجود دارن که خیلی آسونن، در دسترس هستن و بعضیشون تو خونه میشه انجام داد. اولا مهمترین روشی که تاثیرگذاری خیلی زیادی داره رو بهتون معرفی کردم، استفاده از مشاوره‌های روانیه. اصلا این رو به شکل یک تابو بهش نگاه نکنید. همونطور که گفتم روانتنی و احساس نارضایتی از بدن میتونه خیلی روی اعتماد به نفس و عملکردی که شما توی اجتماع دارید تأثیر زیادی بذاره. پس اگر که خیلی تحت فشار هستید حتما از این روش استفاده کنید. اما از روش‌های دیگه یکی از مهمترینشون صحبت کردن با پارتنرتون هستش. همونطور که گفتم خیلی از مردا از سایز خودشون ناراضی هستن اما پارتنرشون راضی هستن. در رابطه با نظرسنجی از پارتنر یه چیز خیلی مهمی که وجود داره اینه که نگاهی که ما از بالا به میکنیم نگاه درستی نیست و زاویه دید درستی نیست، چون نشون داده شده که این زاویه دید باعث کوچیک‌تر دیده شدن میشه. اگر میخواید دید درستی از سایزتون داشته باشید یا باید از یک نفر دیگه مثل پارتنرتون نظر بخواید یا اینکه حداقل جلوی آینه به خودتون نگاه کنید، چون آینه خیلی توی زاویه دید و درست دیدن سایز میتونه بهتون کمک کنه. پس حتما با پارتنرتون صحبت کنید، ببینید که پارتنرتون از شما راضی هست یا نه و اینکه چه چیزهایی میتونه توی بهبود رابطتون بهش و به شما کمک بکنه. به خاطر اینکه همونطور که توی ویدیوی عواملی که روی رابطه جنسی تاثیر داره گفتم، فقط سایز نیست که مهمه، عوامل دیگه‌ای هم هستن که خیلی خیلی تاثیرگذارن و حتی داشتن بزرگتر میتونه مشکلاتی رو توی رابطه ایجاد کنه و از کیفیت رابطه کم کنه که دیگه اون رو اینجا توضیح نمیدم. اگر اون ویدیویی که قبلا گذاشتم ندیدید لینکش رو میذارم بعداً نگاه کنید. دومین کاری که میتونید انجام بدید کاهش وزنه. اضافه وزن میتونه باعث کوچیک‌تر دیده شدن و کم شدن عملکرد تون بشه. هر 10 کیلو اضافه وزن 2.5 سانت از سایز کاربردی کم میکنه. پس حتما در نظر بگیرید که با کاهش وزن میتونید سایزتون رو بزرگتر نشون بدید و عملکرد بهتری هم ازش بگیرید. سومین راهی که توصیه میکنم شیف کردن ناحیه شرمگاهیه. شیف کردن خوب ناحیه شرمگاهی باعث میشه که تون بزرگتر به نظر برسه و این میتونه روی رضایت خودتون و پارتنرتون خیلی تاثیر بذاره. امیدوارم که این ویدیو بهتون کمک کنه. مرسی تا آخر با من همراه بودید. به اشتراک گذاری فراموش نشه و خدا نگهدار.